این شیرینی شهریه یه چیز دیگه است. مطمئنم که از خوردنش لذت میبری. سلام به خوشمزه پزای کانال با آشپزخونه کیمیا، خیلی خوش اومدین. بریم که با هم درستش کنیم. 200 گرم شکلات سفید رو داخل ظرف میریزیم و روی بخار کتری قرار میدیم و شکلاتامون رو بنماری میکنیم. 40 گرم کره رو داخل ظرف، اون رو هم روی بخار کتری قرار میدیم تا کره آب بشه. 50 گرم خامه به همراه 60 گرم پودر نارگیل پرچرب رو با کره آب شده و نوک قاشق چایخوری وانیل و 2 قاشق غذاخوری پودر قند با هم مخلوط میکنیم. اول یه مقدار مواد رو با هم مخلوط میکنیم تا به شکل خمیری در بیاد. اگر احساس کردید که خمیرتون خیلی شل و چسبناک هست، باید یک مقدار بهش پودر نارگیل بیشتری اضافه کنید. اما اگر دیدید خیلی خشکه، یک مقدار از کره آب شده تو این مرحله استفاده کنید. باید کامل بافتش خمیری بشه. شکلاتامون رو که به حالت بنماری آب کردیم به مواد اضافه میکنیم و هم میزنیم تا همه مواد به صورت یک دست با هم مخلوط بشن. این شیرینی فوق‌العاده خوشمزه است. پیشنهاد میکنم که حتما امتحانش کنید. به جای خامه صبحانه میتونید از خامه فرم گرفته قنادی استفاده کنید و در این صورت باید پودر قند رو حذف کنید. من کف ظرفی که میخواستم این شیرینی هامو آماده کنم، یه کاغذ روغنی پهن کردم و روی کاغذ رو خوب چرب کردم. دیواره های ظرفم رو هم یه مقدار چرب کردم و بعد مواد زیری این شیرینی رو میریزم داخل ظرف و خیلی خوب صافش میکنم. باید کامل موادتون رو به حالت فشرده یک دست و صاف و منظم در بیارید. اگر دوست داشته باشید میتونید قبل از مخلوط کردن مواد، اگر پودر نارگیلتون درشته، 1-2 پالس پودرتون رو داخل آسیاب خورد کنید و بعد استفاده کنید. خب حالا من ظرف رو میذارم داخل یخچال تا ببنده. نصف بسته شعریه رو که شما میتونید این شعریه رو از لوازم قنادی ها تهیه کنید، من میبرم تا کامل خوردش کنم و بعد ادامه کار رو به شما نشون میدم. الان شعریه رو من کامل با دستگاه آسیاب خورد کردم و میزان خورد شدن این رشته ها بستگی به سلیقه شما داره. کره رو داخل ظرف میریزیم روی حرارت ملایم تا کاملا باز بشه. کره رو به میزان 30 گرم در نظر میگیرید. داخل ظرف میریزیم و بعد رشته هایی رو که خورد کردیم رو بهش اضافه میکنیم و 1-2 دقیقه هم میزنیم تا بوی خامی رشته گرفته بشه. این مرحله خیلی مهمه. حتما روی حرارت ملایم تفتش بدید و بوی خامی این رشته رو بگیرید. به هیچ عنوان حرارت رو زیاد نکنید و طولانی هم تفت ندید دوستان که رنگش تغییر نکنه. در صورتی که تغییر کنه هم شکل دسر شما شکل جالبی نیست و هم طعم خوبی نمیگیره. همون حدود 2 دقیقه که تفت میخوره رو حرارت متوسط کافیه. بعد از اینکه کامل تفت دادید، یک مقدار شیر بهش اضافه کنید. من برای این مقدار حدود 3 تا 4 قاشق غذاخوری شیر اضافه کردم و یه مقدار تفت دادم، چون میدونید که شعریه یک رشته کاملا خشکیه و اگر که دوست داشته باشید میتونید برای نرم تر شدنش از این روش استفاده کنید. فقط زیاد نریزید که رشته هاتون خمیری نشه و شکل خودش رو از دست نده. فقط در حد 3-4 قاشق غذاخوری باشه کافیه و 1 دقیقه روی حرارت هم بزنید تا یه مقدار شعریه هاتون نرم تر بشه. بعد از 1 دقیقه که کامل تفت دادید، کمتر از نصف قوطی شیر عسلی رو بهش اضافه کنید و خوب هم بزنید تا تمام مواد با شیر عسلی خوب مخلوط بشه. اگر احساس کردید که موادتون خیلی خشک و پراکنده میشه و انسجام نداره، میتونید از شیر عسلی بیشتری استفاده کنید، اما به یک باره همه شیر عسلی رو اضافه نکنید. و اما اگر دیدید که موادتون خیلی شل هست و انسجام لازم رو نداره، میتونید یک مقدار رشته شعریه بیشتری بهش اضافه کنید.
خب الان همه این مواد رو من بعد از ریختن شیر عسلی خوب با هم مخلوط کردم. 1 دقیقه ای رو حرارت تفت دادم و بعد از روی حرارت بر میدارم و اجازه میدم یک مقدار از داغی بیفته و بعد روی مواد شکلاتی که پایه این شیرینی هست اضافه میکنم. این مواد رو هم کامل و به صورت یک دست و صاف و یک اندازه پهنش میکنیم. حتما تا زمانی که موادتون گرم هست این کار رو انجام بدید، چون اگر سرد بشه فرم دادن مواد یه مقدار مشکل میشه. دوستان، میزان قطر و ضخامت هر کدوم از این لایه ها بستگی به سلیقه شما داره. میتونید از مقدار کمتر یا بیشتر استفاده کنید. بعد از اینکه کامل سطح این شیرینی رو کامل پوشوندیم میذاریمش داخل یخچال و حدود 2 ساعتی استراحت میدیم تا خیلی خوب خودش رو بگیره. بعد از اینکه شیرینیتون کامل بست، اون رو با یک چاقو نازک و خیلی تیز به قسمت هایی که دل بخواه خودتون هست و به اشکال مختلف میتونید برش بدید. حتی میتونید از کاتر و یا تیغ برای بریدن این لکم استفاده کنید. فوق‌العاده خوشمزه است و مطمئنم که عاشقش میشید. یک شیرینی متفاوت و لذیذ. پیشنهاد میکنم که دیدن این ویدیو رو که لینکش رو اینجا با شما به اشتراک گذاشتم از دست ندین. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.